سلسله احادیث صحیح محمد ناصرالدین البانی ریاض عربستان سعودی صفحه 846 حدیث حواب، روایتی که آقا رسول الله فرمودن که ایتکن تنبح علیها کلاب الحواب، مراقبت بکنید که کدوم یکی از شما سگ‌های حواب بر او پارس میکند. بعد قیس بن ابی حازم میگه که ان عایشه لما اتت الحواب سمعت نباح الکلاب فقالت ما اظننی الا راجعه، من باید برگردم. ان رسول الله قال لنا، آقا رسول الله اینطور فرمودن، یادآوری کرد. زبیر گفت ترجعین عسى الله ان یصلح بک بین الناس، و به اصطلاح برنگشت. خب اینجا اومدن دروغ گفتن. خب الان چیکار کنه دیگه؟ دروغ گفتن، این فکر کرد حواب نیست رفت. گفتم یه روایتی یادش اومد عایشه اینجاها، اونم این که پیامبر گفت مواظب باشید سگ‌های حواب بر شما پارس نکنن. ادامه داره این روایت که در اونجا یکی از شما داره به جنگ حضرت علی علیه السلام میره، او بر حق است، یعنی حضرت علی، و اون کسی که از زنان من به جنگ با او میرود باطل است. خب اینجا حواب نیست. شما اینجا گفت صدای سگا رو شنیدین، گفتین حواب، گفتن نه، اومدن گفتن که حواب نیست، دروغ گفتن. شما روایتی که یادت اومد، شما داری کجا میری حالا؟ اصلا اینجا حواب نیست. شما داری میری برای تفریح، داری میری بصره، یا داری میری به جنگ علی ابن ابی طالب؟ این که میگم نمیشود، یعنی مسئولیت برداشته نشد، نمیشود بگیم برمیگشت، نه بر نمیگشت. اونا دروغ گفتن، تکمیل کردن. این میخواست دل خودش آروم بشه فقط، یعنی فقط میخواست یه جوری برای تاریخ صحنه سازی اتفاق افتاد. چرا؟ چون شما یه روایت از پیغمبر شنیدی، یه تیکش این بوده که سگای حواب پارس میکنن، یه تیکش هم این بوده که یکی از شما به جنگ علی ابن ابی طالب میره. تو اون قصه که سگای حواب پارس میکنن که علی ابن ابی طالب برحق است و او باطل است. خب شما کجا داری میری؟ داری میری جنگ علی ابن ابی طالب. پیغمبرم که گفت که علی ابن ابی طالب حقه و شما بر باطل، و گفت که عایشه نکنه تو اون زن باشی، نکنه تو بری به جنگ علی ابن ابی طالب، نکنه سگ‌های حواب بر تو پارس کنه. حالا اینجا قسم دروغ خوردن که اینجا حواب نیستش، اما شما که برای تفریح نداری میری، شما داری میری برای جنگیدن با علی ابن ابی طالب. پس اگر بخواست برگرده برمیگشت.